چو از مادر به دنیا آمدم من، مرا در گهواره بسته بودند. سری گهوارم بنشسته یاران، برایم نام لایق جسته بودند. زیبت رودکی آمد به میدان، همان لایق خوش ذوق و سخندان. نمود یادآوری او رودکی را، قبول کردش ورا بر جای مهمان. طفیل زیبیش نام بزرگان، چراغ و گلخن گیرم به دستم. همان چند مصرع شعرم سروده، در اینجا لایق است گویند عجب نه. زی رفتار سخن سردان نترسم، زی آن گفتار نامردان نترسم. هر آنچه در خیال باشد همیشه، بگویم با همان وجدان نترسم. خدایا ده به من الهام لایق، نویسم شعرکی دلخواه لایق. در این کاری بسا وزنین و سنگین، مددگارم شود ارواح لایق. مادرم میگفت دایم وقتی خواب کن، البته با پهلوی راست. اون همه کاری که نیت میکنی، سر بیکن با قوه بازوی راست. نان را دایم به دستی راست گیر، پیش اول آستین راست را. گر ببندی دستی راست ده، دستی چپ نه خیر دارد نه بقا. خورد بودم بخبر بودم هنوز، فرق بین دستی چپ یا راست چیست. خواب کردم سیر بودم مدعا در دستی چپ یا راست چیست. بعد فهمیدم مراد مادرم زی نصیحت هاش دیگر بوده است. با چنین پند و نصیحت ها به من، راستی را تربیت بنموده است. بچگیم بی کس و تنها گذشت، با درف با خوشه چینی ها گذشت. دامنش از خوشه پوش از دامنی صحرا گذشت. در سری سنگی همه روز انتظار، می شمردم ترنه ها را هر بهار. بچگیم با قطار ترنه ها یک جا گذشت. خنده می کردم به سوی شرشره، خنده می آمد زی هر سنگ دره. بچگیم خنده به لب دریا گذشت. بچگی گویا بود و گویا نبود، بچگی از ما بود و از ما نبود. بی خبر ماندیم تا دیدیم فرسخ ها گذشت. مرا جستی که یابی باز آن دل داده دیرین، چرا بیهوده میکوبی مرا دیگر نمییابی. من اندر خوابهای مستی بودم بی خود و بی یاد، من اندر عالمی گمنامی بودم شاد و سرافراز. میانی چار دیوار سکوتی خلوتی شبها، به قفس درد خود بودم به یاد صبح نواغاز. درم را کفتی با پنجه نرم و نابسته، تمام پیکرم لرزید، دلم از سینه‌ام لغزید. زمانی بود پیشت می نشستم تو نمی دیدی، زمانی بود پیشت آمده تعظیم می کردم
سری سبزم، دل گرمم، دو چشم مهربانم را، چو گنج زندگانیم به تو تقدیم می کردم. نم نمی باران چو یادت کرد یادت می کنم، برگ گل چون بوی تو آورد یادت می کنم. دردی عشقت مرد بود و قسمتم نامرد بود، من به قصد قسمتی نامرد یادت می کنم. عشق تو در سرعت اشعار در دالود من، مصرع گر در دل پرورد یادت می کنم. من اگر نازک پسندم از نزاکت های توست، بر سر گل چون نشیند گرد یادت می کنم. گرمی و سردی دنیا رازی عشقت دیدم، زیر این گردون گرم و سرد یادت می کنم. هر کجای هم که باشی دور از من نیستی، با علم با داغ دل با درد یادت می کنم. بیا با هم بسازیم و جهانی را برافروزیم، بیا با هم بیامیزیم و دنیا را بیاموزیم، بیا با هم بیاغازیم تا به هم نه انجامیم، بیا با هم بنازیم و بیا در سوگ هم سوزیم. الا ای گلبنی تنها که بیخیشستی در صحرا، بیا بیا تا چهره بین ماییم، ما هم عالم افروزیم. همین تنها نسیم و زر بود گنجی که می جوییم، بیا راه بدل جوییم و گنجی ملت اندوزیم. من آن رودم که اندر راه طغیان، نه سنگ ره نه ساحل می شناسم. من آن دریای پرآشوب و یکره که تنها شیوه دل می شناسم. روانم از میان تنگناها چو صید رم گرفته می گریزم. نمیدانم چه دارد انتهایم، ولیکن خود به خود من می ستیزم. گهی چون شاعر آشفته من که از تنگی گریزد سوی پهنا، گهی چون عاشق هجران کشیده بگیرم دامن دشت و دمنها. روم در دشت ها گردم پریشان که خود را در پریشانی شناسم. به صد شاخابه صد پاره گردم، دل سخت زمین را نرم سازم. به سوی دشت هر شاخابه من مثال پنجه های دست باز است. به من محتاج هر یک ذره خاک، به من هر تشنه را راه نیاز است. چشمه هایت چشمه شیر و سرود، قله هایت صدر پیغام و درود. خاک پاکت ساحت بود و نبود، تاجیکستان کشور من، مادر من، مادر جان پرور من. آید از هر سنگ گلبانگ رباب، در سر هر کوه خندد آفتاب. بشنوم از هر گلت بوی شباب، تاجیکستان کشور من، مادر من، مادر جان پرور من. بشنوم از هر در شیر دری، از جهان آرایی و آدمگری. از تمام قله ها بالاتری، تاجیکستان کشور من، مادر من، مادر جان پرور من. جان من قربان غمهای تو باد، شعر من همدست و همپای تو باد. روح من همراه فردای تو باد، تاجیکستان کشور من، مادر من، مادر
جان پروری من. تا نگیرم خونبهای جمله قربانیان را، تا نبخشم عمر آزاد همه زندانیان را، تا نیابم راه دلهای تمام زندگان را، تا نبردارم به دوشم دوشبار این زمان را. من نمیمیرم، من نخواهم مرد. تا دمی که آفتاب از شرق بنماید طلوع، تا دمی که رودها از کوهسار آید فرو، تا دمی که زندگی باشد به راه آرزو، تا دمی که شعر حافظ باشد و جام و سبو، من نمیمیرم، من نخواهم مرد. یاران همه جا ولی وطن در یک جاست. هر سنگ وطن مثال هیکل زیباست. عالم همه جا عزیز لیکن بر من مادر یکتاست، تاجیکستان یکتاست. یاران همه جا ولی وطن در یک جاست. هر سنگ وطن مثال هیکل زیباست. عالم همه جا عزیز لیکن بر من مادر یکتاست، تاجیکستان یکتاست. بیا گل را به گل پیوند سازه، بیا دل را ز دل خرسند سازه، بیا دل را ز دل خرسند سازه، بیا دل را ز دل خرسند سازه، بیا گل را به گل پیوند سازه، بیا دل را ز دل خرسند سازه، بیا دل را ز دل خرسند سازه. ستاره چشمی بیداری تو باشد، دلی پاکی مایی ساری تو باشد، پیچه در بلا زار میرد، کسی در قصد آزاری تو باشد، کسی در قصد آزاری تو باشد. بیا گل را به گل پیوند سازیم، بیا دل را ز دل خرسند سازیم، بیا دل را ز دل خرسند سازیم.
ما شکوفان است ای یار، چنان پیوند ما با هم قوی شد که مرگ از ما گریزان است ای یار. الهی بین ما حایل نباشد، به قصد ما کسی مایل نباشد. در آن ساعت که دو بی دل نشینیم، میان ما به غیر دل نباشد. حالا سخن به شاعر خلقی تاجیکستان استاد اسکر حکیم داده می شود. سلام علیکم دوستان عزیز. باور میکنید من تقریبا 50 سال در محفل‌های اتحاد نویسندگان که برگزار میکنند در جمهوری و حتی در کشورهای دیگر اشتراک کردم و بعضی اش را خودم هم گذرانیدم، اما تا امروز همین گونه محفل را در هیچ کجای ندیدم که چندین هزار در اینجا جمع آمده باشند. و میگویم که این مهر شما استاد لایق را به این درجه بزرگ کرد و استاد توانستند که اون بزرگیشان این مهر و محبت شما را به درجه عالی ستایش کنند و بهترین شعرهایشان را بگویند که در صورت هر یک شما تمام مردم تاجیکستان را میدیدند و نه تنها تمام مردم تاجیکستان را بلکه تمام مردم که شعر فارسی را، شعر تاجیکی را، زبان تاجیکی را دوست می‌دارند میدیدند و ستایش میکردند. آفرین به هر یک شما. دوستان عزیز، حالا به خاطر من جشن 50 سالگی استاد لایق شیرالی میرسد که سال 1991 در کاخ باربد برگزار کرده بودیم با اشتراک شخصیت‌های اول دولت تاجیکستان و تالار لبریز مخلصان بود. نه تنها تالار بلکه در بیرون تالار در کاخ باربد اینقدر مخلصان شعر استاد لایق جمع آمده بودند و در آنجا شخص اول جمهوری تاجیکستان به استاد لایق عنوان شاعر خلقی تاجیکستان را داده بودند و حالا من میبینم که این محفل در برابر آن و حتی از آن هم بیشتر و گرمتر است. تشکر از هر یک شما. حالا دوستان عزیز، وقتی که ما درباره شعر تاجیک صحبت میکنیم میگوییم که بهترین شعر زندگی را در عصر 20 کی گفت؟ استاد لایق گفتند. بهترین شعر حکمت را کی گفت؟ استاد لایق گفتند. بهترین شعر عشق و عاشقی را کی گفت؟ استاد لایق گفتند. بهترین شعری که در ستایش مادر باشد کی گفت؟ استاد لایق گفتند. ساحه نیست که در زندگی ما بهترین شعرش را استاد لایق نگفته باشند. بنابر همین عمر استاد جاویدانه است و در این جاویدانگی مهر و محبت شما همیشه چون لعل، چون یاقوت درخشان است و این سرزمین که همچنین شاعر را 1000 سال پیش هم در شخصیت استاد ابو عبدالله رودکی داده بود و بعد از 1000 سال در شخصیت استاد لایق شیرالی داد. من ایمان کامل دارم که باز همین گونه شخصیت ها را خواهد داد و همچنانی که استاد میگویند باز آید شاعر و شعر و پساوند دیگر. حالا دوستان عزیز، من به شما میگویم که مرقد استاد لایق شیرالی در دوشنبه در لوچاب قدمگاه همیشگی مخلصانشان است
مرقدشان همیشه گلپوش است. کی که می آید حتما چند نفر را می بینید که به زیارت استاد آمده اند و این تا جاویدانه دوام خواهد کرد و هر یکی که اونجا می بیاید از شما یاد میکند، از وطن استاد لایق یاد میکند، از شعرهای او یاد میکند و از این محبتی که شما برایش اهدا کردید و او را اینچنین بزرگ کردید یاد میکند و سپاس گزاری میکند. تشکر یک بار دیگر از شما. دوستان عزیز، من حالا میخواهم یک شعری را که در سر مزار استاد گفتم برایتان بخوانم. این شعر نیایش بر سر تربت استاد لایق نام دارد. السلام استاد لایق، شاعر عشق و می و نام، جاویدان رفتی شروع در کلام. السلام من به خاص و عام می آرم پیام از صباحی که نه هیچ شام، تا نیایش می کنم با نام تو ای چشمه الهام. و از خدا می خواهمت انعام، منزل پر نور و آرام. السلام ای آغاز بی انجام. السلام السلام ای نیک، ای زردشت، ای بودا و عیسی، ای محمد، ای رسول آخرین. آفریننده که آدم آفرید، در هر آدم باز عالم آفرید. گفت ما را روی بر سوی شماست، جلوگاهی عالم روی شماست. السلام ای چلچراغ صبح و شام. السلام السلام ای بی خدیجه، جفت مهری تابناک، شکر آن آغوش ایمان پروری کاندران الله بر چوپان پاک داد اعجاز و فری پیغمبری. السلام ای پرتو مهتاب اسلام. السلام السلام ای باد پیما، در میان باد پیمایان بیش، چون زیاد باد پیما جاد پیما نیستند، بین آنان چون توانی یافتن شایان خویش. السلام ای باد پیما جاد پیما. السلام السلام ای بحر اندر بحر اقیانوس پیما، ای کلومب ای عقل لومب. بادبان افراشتی بر سوی هند، بادبانت لیک باد دیگرگونه چین. ای خوش آنسان گنج باد آورد، بر گمراه دریا کاش گردم چون تو رهگم. ای کلوم با هوایت آمدم من از ره صافی هوا، شعر بودم در نوا. من ندانم قطعه دل را شادم یا که نه، لیک می دیدم دهانها بود وا. السلام ای امریکا، ای گوش و هوش، شعر تاجیکی نیوش. السلام ای قطعه لایق. السلام ای قطعه لایق، قرضداران تو بسیارند، زمره گرچه نه اقرارند. چند بار آمدی در خواب من، لیک نز بهر ستاندن باز هم دادن. تا من از تو قرض دارم،
شعر گفتن عرض دارم. گرچه من گردی تو بودم، نیز همدردی تو بودم. داندایا آن که می گوید جان سلامت گر تو می بردی، لیک دانم من چه می شد شعر در لب گر تو می مردی. من بجای السلام می گفتم از غم، شاعری و عشق و رندی شد تمام. پس زبان بستیم ما هم تا قیامت و سلام. سلامت. زمانه به هر بهانه، نه تو بیمانی نه من بیمانم. نصیب دل را زیداری دنیا، نه تو ستانی نه من ستانم. شما احواره با آسمان ها، کنیم پرواز به صورتی نور. تهی زمین را پسی فلک را، نه تو بدانی نه من بدانم.
عالمی دیرین عشق است لذتی قسمت شیرین عشق است عالمی دیرین عشق است لذتی قسمت شیرین عشق است دست بر دست زدن کفگو بیست دست بر دست زدن کفگو بیست سینه بر سینه زدن این عشق است سینه بر سینه زدن این عشق است سینه بر سینه زدن این عشق است جلوه رنگین عشق است با همه شوق و شراری عالی با همه شوق و شراری عالی گر رسد عمر به پایین عشق است گر رسد عمر به پایین عشق است گر رسد عمر به پایین عشق است خوشچینی زمین درویشیست خوشچینی زمین درویشیست چیدنی خوشی پروین عشق است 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 و معاون رئیس اتفاق نویسندگان تاجیکستان عطا میرخواجه. شامتون بخیر بود دوستان عزیز. استاد لایق میفرمایند بس که کام تاجیکان را با سخن برداشتند باز آید شاعر و شعر و بساوند دیگر. در اینجا استاد نظام قاسم و یک زمره شاعران ما حضور دارند و ما به این جشن استاد لایق با دست خالی نآمدیم. از شهر دوشنبه یک کاروان شاعران جوان را آوردیم. در مشورت جمهوریوی ادیبان جوان برگزار شده ایستاده است و ما از رئیس ولایت سوق بسیار منتدار هستیم که به عهده گرفتند که این مشورت مرحله جمهوریوی آن را در شهر خوجند برگزار می‌گردند و از رئیس شهر پنجکین ما خیلی منتدار هستیم که مشورت را از اینجا آغاز کردیم. ما تشکر میگوییم برای شما. ما مشورت را از شهر پنجکین، از شهر استاد رودکی، از شهر استاد لایق شروع کردیم و این مشورت یک مشورت آخرین گویا استاد لایق است با جوانان و ادیبان جوان که در شهر خوجند البته اشعار اونها و اون چیزی که نوشتن همش ارزیابی میگردد. دوستان عزیز، من فکر میکنم که با دعای روح خیلی هم قوی استاد لایق از بین این جوانانی که شعرشان اثرهاشان بررسی میگردند البته نویسنده و شاعران آینده خیلی قوی خواهند برآمد. من برای شما و برای استاد لایق یک شعر نوشتم و میخواهم که اون را برای شما قرائت کنم. از زرافشان
زری سخن آورد بر سر عاشقان نثار نمود فارسی بزرگ را لایق رودکی وار زرنثار نمود شاعری شور شاعری عصیان شاعری عشق شاعری رندان شاعری درد شاعری درمان شاعری سوز شاعری ولقان صادقی را به عاشقان بنمود صادقی را به عاشقان بنمود عاشقی را به صادقان بنمود لایقی را به شاعران آموخت لایقی را به شاعران آموخت شاعری را به لایقان بنمود سوی ما سخت و گرم ملایم بود ضربه خمچه عزایم بود هوش ما را به سر همه آورد ای دریغا چگونه قایم بود در ترازوی راستی و هنر شعر ما را دیگر کی می سنجد از درستی ما کی می بالد از درشتی ما کی می رنجد سخن حق بروی ناحقان بعد لایق دیگر کی می گوید بعد او زین جهان افسرده معنی نو دیگر کی می جوید از زرخشان زری سخن آورد بر سری عاشقان نثار نمود فارسی بزرگ را لایق رودکی وار زرنگار نمود. تشکر.
لایق زادن. من همه دردی تو را میفهمم، من همه آهی تو را میدانم. من همه دردی تو را میفهمم، من همه آهی تو را میدانم. من همه داغی تو را میبینم، من همه داغی تو را میبینم. عشق گمراهی تو را میدانم، های عشق گمراهی تو را میدانم، های عشق گمراهی تو را میدانم. ای که تو جان منی، جانی منی، جانی منی. آن که من خواسته بودم زی جهان، آنی منی، از آنی منی. ای که تو جانی منی، جانی منی، جانی منی. آن که من خواسته بودم زی جهان، آنی منی، از آنی منی. نمکی عمری منی، شیره‌ای ارمانی منی. در میانی همه این تلخی و شوری جهان. نمکی عمری منی، شیره‌ای ارمانی منی. هر سخن که از لبی تو ریخت سرودش کردم. من سخن سازی تویم تا تو سخندانی منی، تو سخندانی منی. هر سخن که از لبی تو ریخت سرودش کردم. من سخن سازی تویم تا تو سخندانی منی، تو سخندانی منی. ای که تو جانی منی، جانی منی، جانی منی. آن که من خواسته بودم زی جهان، آنی منی، از آنی منی. ای که تو جانی منی، جانی منی، جانی منی. آن که من خواسته بودم زی جهان، آنی منی، از آنی منی. غزل سازی تویم، بس که بیتول غزلی دفتر و دیوانی منی. بس که دیوانی غزل سازی تویم، بس که بیتول غزلی دفتر و دیوانی منی. تو غزل بخشی منی تا بغلت پر غزل است. من غزل گوی تویم تا تو غزل خوانی منی، تو غزل خوانی منی. تو غزل بخشی منی تا بغلت پر غزل است. من غزل گوی تویم تا
تو غزل خوانی منی، تو غزل خوانی منی. ای که تو جانی منی، جانی منی، جانی منی. آن که من خواسته بودم زی جهان، آنی منی، تو جانی منی. غزله از بغلت، بحری منی کم بغلت. ارمغان ساز که تو صاحبی احسانی منی، صاحبی احسانی منی. وای که تو جانی منی، غزل خوانی منی. از آنی منی. جانم دیوانه و مستی و خماری ای دل. آسوده مرا نمیگذاری ای دل. یا ساعتی عمر من شماری ای دل. ای کوبی در سینه را چو دستی یاره. یا ساعتی عمر من شماری ای دل. عشق جوانی چون شرر نسوزدم جان و جگر. عشق جوانی چون شرر میسوزدم جان و جگر. از سینه پر آتشم جز غم نمیگیرد خبر. از سینه پر آتشم جز غم نمیگیرد خبر. راهی تو دوره بختی من، چشمی تو کوره بختی من. راهی تو دوره بختی من، چشمی تو کوره بختی من. با این دلی شوریدم کمتر بشوره بختی من. با این دلی شوریدم کمتر بشوره بختی من. راهی تو دوره بختی من، چشمی تو کوره بختی من. راهی تو دوره بختی من، چشمی تو کوره بختی من.
کوره بختی من چشمی تو کوره بختی من راهی تو دوره بختی من چشمی تو کوره بختی من با این دل شوریدم کمتر بشوره بختی من با این دل شوریدم کمتر بشوره بختی من راهی تو دوره بختی من چشمی تو کوره بختی من راهی تو دوره بختی من چشمی تو کوره بختی من یار سزاواری منه عشقش صبحی رفشنه یار سزاواری منه اما با کوی او مرا یک ره نما یک ره زنه اما با کوی او مرا یک ره نما یک ره زنه راهی تو دوره بختی من چشمی تو کوره بختی من راهی تو دوره بختی من چشمی تو کوره بختی من با این دل شوریدم کمتر بشوره بختی من با این دل شوریدم کمتر بشوره بختی من راهی تو دوره بختی من چشمی تو کوره بختی من با این دل شوریدم کمتر بشوره بختی من با این دل شوریدم کمتر بشوره بختی من سخن با شاعر خلقی تاجیکستان استاد کمال نصرالله. واقعا وقتی که اکه اسکر اینجا برآمدن گفتن که همه خیلی محفله بار اول دیدوسم هرچند که در تمام محفلهای دنیا اشتراک داشتم من گمان کردم که مبالغه میکنم دیگه حاضر وقتی که اینجا برآمدم و این منظره میبینم واقعا منم بار اول میبینم که تمام شهر برای شنیدن شعر سخن هنر اینجا جمع آمده و اکاس که راضی شود که امروز در مزار شریف هم یک منظره بی‌نظیر بود خرد و بزرگ همه برای ارجگذاری به استاد لایق جای سوزن زنی نبود اینقدر ارجگذاری بلند به استاد لایق مردم نمایش دادن که نظرش من در دیگر جا ندیده بودم شهر اوری اوریان پنجکن خاک پاک سوغدیان پنجکن آستانت آستان راستان داستانت یشت‌های باستان حکمت 100 عصر در خاک سرز سینه وقت است این چاک سرز خاک از عطر سخن گلبیز من ملک رحمت بار و شاعر خیز من رودکی بکشاد روی از روی تو روی شعر پارسی شد روی او یاد یار مهربانت زنده باد نصرتی هر خاندانت زنده باد سرزمین سوری سوری سخن نور باران تو از نور سخن لایق دور و زمانت زنده باد این فروغ جسم و جانت زنده باد ای کهن مرز عزیزان زنده باش با فروغ تازه جان زنده باش شهر اوری اوریان پنجکن خاک پاک سوریان پنجکن دوستان اگر ما خواهیم که جوانمردی های استاد لایق در یک قطعه خودشون تجسم کنیم تنها در یک تمام جوانمردی های استاد لایق تجسم شود و گمانم همه قطعه گفتن در کل که از جبر جفای خیشتن نگریزم
زان پاک فتاده ام زینو برخیزم هرگز نبرم به ناکسی روی نیاز دستم شکند به گردنم آویزم. ببینید این سیمای جوانمردی استاد لایق است و اگر ما خواهیم که سیمای شاعری استاد لایق در یک قطعه فشرده خودشان بیاریم چنین است: چون یکی درخش اندر افلاک با دیده آتشین و اندیشه پاک مانند عقاب در سما باید مرد هرچند که عاقبت فرو آیی به خاک. از همون بلندی واقعا از بلندی سخن افتاده میمیریم گفتن استاد و همینه واقعا اجرا هم کردن و اگر ما خواهیم که عاشقی های استاد لایق در یک قطعه فشرده خودشان بیاریم و گمانم همین قطعه مورد دارد خوشبخت کسی که یار با یار شود از خواب سحر به بوسه بیدار شود آویزد اگر به زلف یار آویزد گر حلقه زلف حلقه دار شود. خب به جشن استاد به جشن 80 سالگیشون من تازه ترین قطعه که آوردم به شما هدیه میکنم. مولود گلفشانت استاد مبارک بود، طبعی تو در مینو بکشاد مبارک باد، از 8 کنار خود پیغام تو می آید، حاشا به حلول تو 80 مبارک باد. مولود شکوه عشق، مولود فروغ مهر، مولود فری ملت خوش باد مبارک باد. انگشت اشارت بود هر سطر کلام تو، درهای بصیرت را بگشاد مبارک باد. شعر تو به هم آورد آزاده منیشان را، ای اهل دل و معنی میعاد مبارک باد. امروز تو فرخنده است فردای تو فرافشان، پیروزی شعر ما تا باد مبارک باد. دلنامه ملت را پیک ابدیت را با خود ببری عمر این زاد مبارک باد. فریاد تو فرها داشت پیغام ظفرها داشت، فریاد رسا بازا فریاد مبارک باد. با آتش شعر تو افروختم خود را، این آتش پاینده در یاد مبارک باد. تا واژه فروزان شد، تا واژه فروزان شد، جان در تن انسان شد، بنیاد تو بنیان شد بنیاد مبارک باد. میلاد بشارت بود، میلاد محبت بود، میلاد اگر این است میلاد مبارک باد. سلامت باشید. از سما افتد ستاره یادی لایق میکنم، با دلی 100 پاره پاره یادی لایق میکنم. آمد و روی جهان را شعر باران کرد و رفت، او نمی آید دوباره یادی لایق میکنم. آمد و روی جهان را شعر باران کرد و رفت، او نمی آید دوباره یادی لایق میکنم.
عاشق بود و با عشق رفت و از این جهان در برم باشد نگار یاد لایق میکنم هرگاهی که میروم سوی زرفشان و دریغ یا پیاده یا سواره یاد لایق میکنم هرگاهی که میروم سوی زرفشان و دریغ یا پیاده یا سواره یاد لایق میکنم از سما افتد ستاره یاد لایق میکنم با دلی صد پاره پاره یاد لایق میکنم آمد و روی جهان را شعر باران کرد و رفت او نمی آید دوباره یاد لایق میکنم او نمی آید دوباره یاد لایق میکنم زرفشان آه به لایق زی جوش و دریغا نیست چاره یاد لایق میکنم گرچه عمرش بود کوتاه بهر خلق و ملتش گفت شعری به شماره یاد لایق میکنم گرچه عمرش بود کوتاه بهر خلق و ملتش گفت شعری به شماره یاد لایق میکنم از سما افتد ستاره یاد لایق میکنم با دلی صد پاره پاره یاد لایق میکنم آمد و روی جهان را شعر باران کرد و رفت او نمی آید دوباره یاد لایق میکنم او نمی آید دوباره یاد لایق میکنم سخن به شاعر خلقی تاجیکستان استاد حق نظر غایب. سرزمین مرد مردان پنجکند جای اندر خانه جان پنجکند شعر لایقت پرافشان گشته است از زمین تا چرخ گردان پنجکند. دوستان عزیز، لایق زنده است، تنها روح لایق نه و خود لایق زنده است.
و این هیکلی برقد زنده است و این بزم ما را تماشا دارد. لایق زنده بزم ما را تماشا دارد. و دوستان عزیز، این کاخ محبت ملت ما است. کاخ لایق، کاخ محبت ملت بزرگ تاجیک است. من افتخار میکنم و تشکر میگویم با رئیس شهر پنجکن، با رئیس ولایت و با همه آنهایی که در این تاریخ بزرگ سهم گرفتند و یک نمونه بلند فرهنگ انسانی را برای ملت ما، برای ادبیات عالمگیر ما نمایش دادند. دوستان عزیز، لایق بزرگ انسان بزرگ بودند. انسانی بودند که تاجیکستان برای اون چون گوهره که چشم عزیز. لایق بزرگ هر بهارش رو از کلاه آغاز میکرد. اینجا دوستانی هستند که در اینجا حضور دارند که شاهد این گفته های من. در بهار اصلا رای پنجکن بند بود. لایق بهاری پنجکن تان در کلاه میکرد. و دوستان عزیز، من از سال 1966 تصور کنید که وقتی تا به آخری عمر با لایق بزرگوار دوست بودم. اون کسات در همین سال با عبدالنبی صفدارزاده، محمدین اولیمپور ساربان به خانه من مهمان شدم. ما یک شب رو با شعر و سخن روز کردیم و از همان لحظه به دیگر رشته دوستی بستیم و این دوستی تا به آخری عمر لایق دوام یافت و امروز گمان میکنم که در دل من لایق همیشه زنده هست، آنچه که در دل این ملت زنده است. دوستان عزیز، در خواجگی که من زندگی میکنم در اونجا اینقدر قصر باشکوه هم نباشد، قصر با نام لایق است و نیم پیکره او در اونجا وجود دارد و در نزدیکی این نیم پیکره همیشه گلها شکوفان است. در خواجگی که من زندگی میکنم باغ به نام لایق است و خانه به نام لایق است و این خانه در خاندان من جا دارد. لایق کلاب که می آمد در خانه ما شب میگذراند و یک خانه را ما برای او جدا کرده بودیم و من دوشنبه می آمدم در خانه لایق خانه داشتم. لایق نمیگه داشت که من مهمون او باشم و با مهمان خانه بخوابم. و دوستان عزیز، لایق بزرگ مرد بزرگترین ملت ما بود. من سخن را نمیخواهم به دروازه برم و میگویم که لایق زمان بودی، لایق جهان بودی، لایق زیست داشتی بس که لایق ملک تاجیکان بودی، لایق صد جهان لایق بود. ما او را دوست می‌داریم. او همیشه با ملت بزرگ خود زنده است، آنچون که رودکی بزرگوار از عصریت تا به امروز زنده است. لایق
در زادگاه رودکی بزرگ به دنیا آمده است و ببینید قسمت را تقدیر را ببینید که دو بزرگ مرد جهانی از یک محل. من افتخار میکنم از این محل، از پنجکند، از این مردم، از مردم شایرخیز پنجکند افتخار میکنم. زنده باد روحی لایق بزرگ. سلامت باشید. زیبایی و من زیبا پرستم، تو برنایی و من برنا پرستم. تو زیبایی و من زیبا پرستم، تو برنایی و من برنا پرستم. در این یک عمری که تاهی که دارم، تو یک تایی و من یک تا پرستم. در این یک عمری که تاهی که دارم، تو یک تایی و من یک تا پرستم. گلی من ای گلی من ای گلی من، عروسی خوش قدی چلکا کلی من. گلی من ای گلی من ای گلی من، عروسی خوش قدی چلکا کلی من. گواهی سوز جانی من تو باشی، جهان در جهانی من تو باشی. جوانی را کنم قربانی نامت، اگر یاری جوانی من تو باشی. جوانی را کنم قربانی نامت، اگر یاری جوانی من تو باشی. گلی من ای گلی من ای گلی من، عروسی خوش قدی چلکا کلی من. گلی من ای گلی من ای گلی من، عروسی خوش قدی چلکا کلی من. مثلی ما کسی شیدا نباشد، چو من عاشق در این دنیا نباشد. مثلی ما کسی شیدا نباشد، چو من عاشق در این دنیا نباشد. من از ابروی پیوستی تو خواندم، جدایی در میان ما نباشد. من از ابروی پیوستی تو خواندم، جدایی در میان ما نباشد. گلی من ای گلی من ای گلی من، عروسی خوش قدی چلکا کلی من. گلی من ای گلی من ای گلی من، عروسی خوش
خوش قدی چلکا کلی من عروسی خوش قدی چلکا کلی من گلریزی بهاری بود عشقی و خماری بود اندر لبی دریایی لبر لبی یاری بود گلریزی بهاری بود عشقی و خماری بود اندر لبی دریایی لبر لبی یاری بود گلریزی بهاری بود عشقی و خماری بود اندر لبی دریایی لبر لبی یاری بود گلریزی بهاری بود عشقی و خماری بود اندر لبی دریایی لبر لبی یاری بود در قالینی گلی مردم با ناز قدم می‌نمود میرفت و مرا در دل صدا و علم ایمان در قالینی گلی مردم با ناز قدم می‌نمود میرفت و مرا در دل صدا و علم ایمان میرفت و مرا در دل صدا و علم ایمان گلریزی بهاری بود عشقی و خماری بود اندر لبی دریایی لبر لبی یاری بود گلریزی بهاری بود عشقی و خماری بود اندر لبی دریایی لبر لبی یاری بود شد سر دلی گرمم به سوز و گدازی او کوتاه شده عمری من به زلفی درازی او شد سر دلی گرمم به سوز و گدازی او کوتاه شده عمری من به زلفی درازی او کوتاه شده عمری گلریزی بهاری بود عشقی و خماری بود اندر لبی دریایی لبر لبی یاری بود گلریزی بهاری بود عشقی و خماری